همه فکر میکنن مرد باید بلد باشه همه چیزو درست کنه، از لوله آب گرفته تا حال خراب خونه. باید بدونه جواب همه سوالها چیه، باید همیشه یه راهی پیدا کنه حتی وقتی خودش گم شده. مرد بودن یعنی زیر بار هزاران باید خم نشدن. اما هیچ کس نمیفهمه که گاهی این بایدها کم کم میشن سنگایی که رو شونت انباشته میشن تا جایی که دیگه قدت راست نمیشه. تو یاد گرفتی لبخند بزنی حتی وقتی تموم دندونات رو روی هم فشار میدی که صدای شکستن دلت بیرون نزنه. یاد گرفتی بگی درسته، حلش میکنم، حتی وقتی تو ذهنت هزار تا سناریوی شکست رو مرور میکنی. هیچ کس نمیدونه که هر باید که رو دوشت میذارن یه تیکه از آرزوات رو میگیره و جاش مسئولیت میذاره. هیچ کس نمیدونه گاهی اون مردی که بهش تکیه میکنن خودش دلتنگ یه شونه امنه. مرد بودن قشنگه، اما کاش دنیا یاد بگیره که قوی ترینا هم گاهی نیاز دارن یکی بهشون بگه لازم نیست همه چیزو تو درست کنی. همین.